تو رو نگه دار. همینجا حرف بزنیم. چه حرفی؟ بریم خونه منو میزنی؟ چرا؟ چون رفتم اسلام آباد. برای کار شرکت رفته بودی دیگه. آره. پس چه اشکالی داره؟ خب بهت نگفته بودم. تقصیر منه. از حرفای من ترسیدی. خب من یه ذره متاسفم. برای همین غلط ملت یه حرفایی میزنم که نباید بزنم. خب معلومه میترسی دیگه. آدمم از ترس دروغ میگه. زنم که 100% میگه. خونم که برسیم ازت عذرخواهی میکنم. لطفاً دیگه از من نترس باشه. اسلام آبادم برو. حالا بریم خونه. بریم. मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाइएगा همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.